بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز و بینندگان تلویزیون سیمای باختر سلام تقدیم میکنم. یک هیئت عالی رتبه که مجموع از 23 نفر هستند از 12 وزارت های مختلف افغانستان و همچنین 6 والی محترم از ولایت مختلف افغانستان تحت یک مسافرت به برلین تشریف آورده بودند که از طرف سازمان ملل متحد بخش انکشافیش که من جزئیات این مسافرت را بعدا جویا میشم. من فعلا 3 والی محترم را خدمت شما معرفی میکنم. اول خانم سرابی والی بامیان هستند که قبلا در کابینه 2 سال قبل وزیر امور زنان بودن، و آقای تقوا را معرفی میکنم خدمتتون که والی محترم پروان هستند، و آقای شفق والی سمنگان. من صحبت را از خانم سرابی شروع میکنم و اولشون پرسان میکنم که تحت چه برنامه ای هیئت عالی رتبه از افغانستان به پایتخت آلمان شهر برلین آمدن؟ با عرض سلام خدمت بینندگان محترم، البته ما قسمی که شما گفتین تحت یک هیئت بزرگ به ارتباط برنامه های آموزشی یا برنامه های ترنینگ توسط برنامه انکشافی به کمک برنامه انکشافی ملل متحد به برلین آمدیم تا برنامه های ترنینگ در راستای لیدرشپ یا رهبریت اینجا داشته باشیم. به می ارتباط بود که مجموعی از والی های ولایات و همچنان موین ها و رؤسای عمومی از سطح وزارتخانه ها در برلین تشریف آوردن. صحبت را اول از مسائل سه ولایت افغانستان که در شمال افغانستان هستند میخواستم که اولا راجع به مسائل امنیتی پرسان کنم، گرچه که مسائل امنیتی در اونجا بهتر است، ولی والی صاحب پروان آقای تقوا لطفا بفرمایید که از لحاظ امنیتی یک کمی تشریح بدن برای مهاجرین افغان در بیرون افغانستان که همیشه خبرهای ناراحت کننده را میشنوند. خوشبختانه در شمال افغانستان کمی آرامتر است، یک آرامتر است، چه انگیزی است؟ لطفا از وضعیت امنیت در پروانه اگر صحبت بکنه. تشکر آقای منصف. با عرض سلام به همتنان عزیز ما که اونها در عالم مهاجرت و دور از وطنشان در جرمنی زندگی میکنن. من خدمت شما در رابطه عرض بکنم که در ولایت پروان امنیت 100% تامین است. ما در اونجا یک سیاستی را قبول کردیم، سیاست مردمی را. ما نمی خواهیم که توسط سرنیزه امنیت تامین بکنیم. امنیت می خواهیم نهادی نباشد در بین مردم و ذهن مردم به پذیرش حکومت آماده شود، فاصله بین دولت و مردم وجود نداشته باشد، دروازه های ما برخ مردم باز باشد. غریب ترین و فقیر ترین نفری هم وطن ما باید به والی رسیده بتانه، و او حرفش در گوش والی باید به اون رسانده بتانه، خود بدون وسیله مستقیم باید برسانه. با قبولی سیاست ما در ولایت پروان سفرهای پی در پی کردیم به ولسوالی ها و تماس های نزدیک داشتیم. شورای علما اونجا تشکیل شده، شورای ولایتی تشکیل شده. ما با این دو شورا تنگاتنگ همکاری دارم همیشه، حتی شوراهای ولایتی روز شنبه با ما شورای ولایتی جلسه داره و شورای علما در هر ماه یک بار با ما جلسه داره. با موی سفید و بزرگا از نزدیک ببینیم. به این وسیله ما توانستیم که امنیت پروان توسط خود مردم پروان تامین بکنیم. ای که در بعضی قسمت های وطن ما جنگ است، او علت او معلول یک علت است. مداخلات خارجی وجود داره، با صراحت به وضوح دیده میشه و تعداد استخدام میشن، اجانب وارد میشن به داخل افغانستان. اما ما یک گله دیگه هم داریم که چرا اگر 10 مکتب سوختانده میشه او را 20 تلویزیون تبلیغات میکنه، ولی ما 182 باب مکتب در ولایت پروان ساختیم، یک تلویزیون یک رو صدا نکشیده. اگر یک بم انفجار میشه در یک نقطه از افغانستان، او را تلویزیون های شخصی که در کابل هست اونا انتشار میدن به مراتب صبح و شام در هر سرویس خبریشان.
اما بازسازی که میشه در اونجا، امنیتی که در اونجا هست، اینا منعکس انعکاسوندی او فعالیت های دولت نیست. ما به او صورت بعد هموطنهای ما که در بیرون هستن فکر نکنن که افغانستان یک ملکی است که در اونجا سراسر خشونت است. یک سلسله مشکلات در بعضی از قسمت های کشور ما وجود داره که او هم ارتباط مستقیم داره به مداخلات خارجی. ولی صاحب، من قسمت اول را میخواستم که کوتا راجع به امنیتی سوالات صحبت کنم، بعد از او میرسیم سر انکشاف معارف که طوری که شما گفتین زیاد است. گیر به هموطنان عزیز میخوایم بگم، میخوایم که به سه بخش مختلف صحبت بکنیم. فعلا میخواستم که از آقای شفق صحبت پرسان بکنم که وضعیت امنیتی در اونجا چطور است و اگر آرام است چطور تدابیر شما سنجیدین؟ چرا آرام است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و عرض حرمت به تمامی بینندگان تلویزیون سیمای باختر، تشکر از آقای منجم زاده. نقطه‌ای که ارتباط پیدا میکنه به امنیت ولایت سمنگان، ما فکر میکنم سر دو چیز ما بیشتر کار میکنیم و این دو چیز بر ما کمک کرده که ما بتوانیم فعلا از طریق رسانه شما گپ خود به هموطنان خود برسانیم که دولت ما یک امنیت پایدار، ثابت و مطمئن وجود داره که حتما اطلاع داریم که تا هنوز در سمنگان هیچ انفجاری، هیچ تخریبی، هیچ تروری و هیچ اتفاقی نیفتاده که باعث تشویشی از هان یا تخریشی روحی مردم در داخل و خارج افغانستان بوده باشه. این دو فاکتوری که ما سرشان کار میکنیم، یکی ما سر پلانای امنیتی تصمیمای پیشگیرانه داریم، یعنی منتظر حوادث نمیمانیم که حادثه اتفاق بیفته بعد از اون ما بریم پلان بسازیم، تدابیر بسنجیم یا طرح کنیم. مثلا ما برای سال جاری، یعنی سال 1385، پیش از حلول سال پلان یک ساله تدابیر امنیتی خود را طرح کردیم، با وزارت محترم امور داخله هم روان کردیم، اونجا هم منظور شد. به اساس زو ما کل ارگانهای امنیتی ما، چی در بخش اپراتیفی، چی در بخش فعالیت های فیزیکی، هر کی وظیفه خود و شوای مسئولیت خود می دانن که کی در کجا کار انجام بده. سر بعضی مسائل مستحدثی روز ما تصمیمای جدی و به موقع میگیریم. مثلا از جمله تهدیداتی که او بازده بخش خودش خدمات در قسمت معارف اخیرا رایج شده بود. فاکتور دو مسئله کسب حمایت و همکاری از مردم است. من فکر میکنم این دلیل چیست و دلیل بسیار روشن داریم. ما قطعا زیاد با این مفکوره موافق نیستم که مردم از گرسنگی آمدن به دامن ناامنی پناه میبرن، یا این یک دلیل شده میتونه. نه مردم ما از دو دهه قبل ضعیفتر است، نه دشمن ما از زمان قوی تر است. چیزی که مهم است، رهبران جامعه باید در کنار مشکلات مردم باشه. ما سر از این نقطه در ولایت خود کار کردیم، نه تنها که در ولسوالی بلکه در قریه جات میریم. وقتی مردم ما را در کنار خود میبینند، در قریه با مشکلاتشان تسکین میشن، درد و محرومیت و کمبود و فقرشان، و اینا بر ما راپور میدن. یعنی اگر یک آدم ناشنا، یک آدم جدید الورود در قریهشان، در محیطشان وارد شود، به موقع مردم ما را در جریان قرار میده که یک چهره نامعلوم مچل الهویه در اینجا آمده. خودی همکاری مردم سبب میشه که ما بتوانیم در قسمت پایدار ساختن امنیت موفق باشیم، و این هر دو فاکتور ما سرشان به صورت مستمر و دوامدار کار میکنیم. همین هر دو سبب شده که ما امروز یک امنیت 100% داشته باشیم. بسیار تشکر. همین سوال را مختصر با خانم سرابی در میان میگذارم و سوال دوم را هم از خانم سرابی آغاز میکنم. لطفاً بعد از مسئله امنیت، لطفاً در رابطه با بازسازی صحبت بکنین که در صورت که امنیت کامل اونجا هست، چرا بازسازی به اون شکلی که باید و به اون مقداری که جامعه بین المللی در اینجا کمک کرده طوری که شنیده میشه نرسیده؟ لطفاً قسمت امنیتی را و بعداً مسئله بازسازی را اگر صحبت بکنین. بله، قسمی که شما گفتین واقعاً بامیان یکی از جمله ولایات است که
از نظر امنیت و ثبات بسیار ثبات دوام داره و بسیار فضای مسئول و پر امن داره و مردم از لحاظ امنیت هیچ گونه تشویشی ندارن. البته وی تأمین امنیت خودش ناشی از همکاری مردم است. مردم فوق العاده با دولت خود همکار هستند. البته باید متذکر شد که ببخشید این مسئله بس نمیتونیم به صورت یک بودی در نظر بگیریم که فقط از یک جانب مسئله که مردم همکار است. نماینده حکومت مرکزی یا در ولایت که ولی در رأس از او قرار داره، دستگاه دولتی فوق العاده با مردم همکار است. ما همیشه کوشش میکنیم در خدمت مردم باشیم. دیگه دیدره که در سابق وجود داشت و همیشه حکومت ها خود بادار مردم فکر میکرد، این طرز دید دیگه وجود نداره. ما فقط و مردم تفهیم کردیم و مردم هم به یک عقیده رسیدن که ما در خدمت مردم هستیم. در حقیقت شب و روز در تلاش هستیم تا بر از اونا خدمت را انجام بدیم و به این ترتیب آهسته آهسته فاصله بین دولت و مردم از بین میره و مردم باید به دولت خود اعتماد بکنن و اعتماد انشالله که به وجود آمده و تداوم پیدا خواهد کرد. در راستای بازسازی البته این سوال است که مردم همیشه از ما سوال میکنن در ولایت که در اوجه که هستیم. متاسفانه این مشکل وجود داشته و این ارتباط میگیره به جامعه جهانی، چون ما فعلا تمام پروژه های بازسازی ما توسط جامعه جهانی تمویل میشه. معذرت میخوام، چون پروژه های بازسازی و پروژه های انکشافی توسط جامعه جهانی تمویل میشه، اکثرا جامعه جهانی متوجه جاهایی میباشه که از نظر استراتژیکی از نظر امنیتی بر از اونا مهم است. پس به این خاطر که توجه کمتر متاسفانه در بامیان صورت گرفته و اما امیدوار هستیم با پلان هایی که فعلا روی دست داریم و صحبت هایی که با جامعه جهانی و همچنان وزارتخانه های مختلف در مرکز شده، امیدوار هستیم که کارهایی در بامیان هم صورت بگیره. آقای تخوه، این سوال را از شما میخواییم پرسان بکنم که در رابطه با بازسازی، چگونه بازسازی های از طرف کمک های جامعه بین المللی شده، چگونه بازسازی های با همکاری مردم برای آبادی ساختمان و سرک شده و آیا سرمایه گذاری های خارج از ولایت پروان همونجه کسی علاقمند شده و تجار خود پروان آیا برای پیدا کردن زمینه کارول و برای تعداد محدود شده؟ در این قسمت اگر لطفا صحبت بکنه. بازم تشکر از شما. بازسازی در ولایت پروان قسمی که انتظار داریم به او شکل نشده در گذشته. من به خاطری که بازسازی یا انکشاف در ولایت پروان اساسی تر ساخته باشم و توجه دونرها را و مؤسسات ملی و بین المللی را به اونجا معطوف کرده باشم، در صددی شدیم یک پلانی برای انکشاف پروان بسازم، یک پلان 5 ساله که الحمدلله موفق شدیم و پلان تکثیر شد و اعلان شد و به اختیار مراجع مربوط قرار داده شده. این پلان میتونه که از این پروژه های ساخته شوه و به اختیار دونرها گذاشته شوه. صرف دعوت ما بدون اسناد، بدون مدارک، بدون پروژه اگر باشه چندان شنونده نداره. ما زمانی میتونیم با سازی و انکشاف توسط مؤسسات ملی و بین المللی را توجهش معطوف بکنیم که ما پروژه های ساخته شده داشته باشیم، عناوینی داشته باشیم، ارقامی داشته باشیم، اعدادی داشته باشیم تا اونا متوجه شوند، اونا بپذیرند. به این اساس ما امیدوار هستیم که در آینده ها کار بازسازی در اونجا خوب شود. تاجر یا تجاری ولایت پروان در اونجا علاقه مند هستن که بیان سرمایه گذاری بکنن. به می خاطر ما پارک صنعتی را در حومه شهر چارکا توزیع کردیم. کار ساختمان تعمیراتی و عملا جریان داره و یک پارک صنعتی دیگه در قسمت جنوب شهر چارکا است که او هم نقشه و پلانش تکمیل شده، انقریب انشاءالله توزیع از او شروع میشه. تا زمانی که برق اساسی در اختیار مردم قرار داده میشه ما اونا رو تشویق کردیم که جنراتورها در اختیارتان میگذاریم، شما فابریکایتان فعال بسازید.
علاقمندی مردم بیشتر است برای بازسازی در اونجا. پروژه های زیادی داره، ما از جمله در حدود 4.5 میلیون دلار امریکایی پروژه ها تنها در ولسوالی کوی صافی داریم که او را البته ما از کمک های تیم پی آر تی به دست آوردیم و قسمان از برنامه همبستگی ملی که توسط او یک برنامه دولتی است از طریق وزارت انکشاف دیهات عملی میشه تا از اونجا به دست آوردیم. سرک قربان پیشنهاد شده، انشالله انقریب امیدوار هستیم که مسئله ساختمانی از او شروع شد و یک مقدار پولی وزارت محترم فواید آمد تهیه دیدن که اگر او سرک اسفالت شوه مشکلی ولایت بامیان از مردم و مشکل 4 ولسوالی قربان به کلی مرفوع میشه. در عرصه معارف ما در حدود 300 باب مکتب داریم که در جریان جنگ ها تخریب شده بود، منهدم شده بود کلکی و ما تانستیم که 140 باب مکتبی از او را کلن تعمیر بکنیم در اختیار شاگردان قرار بدیم و 42 باب مکتب فعلا ما زیر ساختمان داریم و در حالت تطبیق است. ولسوالی برای همه ولسوالی ها ما تانستیم که به استثناء 2-3 ولسوالی ما به سایر ولسوالی ها ما تعمیر اداری از او را به صورت مکمل ساختیم و در اختیارشان قرار دادیم و مشکلشان مرفوع است. ولی این همه بازسازی ها باز هم نظر به انتظار مردم چون منطقی امنیت است بسنده نیست. هر قدر که کارها بیشتر شوه با مو اندازه اشتغال سالم برای مردم میسر میشه. به خاطر که ما شغل سالمی برای مردم ما پیدا بکنیم کوشش میکنیم که پروژه های بیشتری در اونجا بیاید و خدمات بیشتری عرضه شوه. تا یک طرف مردم خانه شوه که اونجا امنیت تأمین کردن و از طرف دیگه ولایاتی که در اونجا تشنج است اونا را مشوق شده باشیم که ببینن که در ولایاتی که امنیت است بازسازی و انکشاف در اونجا سرعت داره، یک نوع رقابت تقریبا به وجود میاد در تأمین امنیت. این هم مفید است انشاءالله برای تأمین امنیت به دیگه ولایاتی همجوار که در اونجا تشنج کم و بیش وجود داره. شما سوال دومی که من داشتم، ما کارم را آسان ساختن راجع به توسعه معارف صحبت کردن، برای که کامل شوه لطفا بگوین که تعداد متعلمین ذکور و اناث در تمام ولایت پروان چقدر است و نسبت به سال گذشته چقدر افزایش یافته و امکان تعداد فارغ التحصیلانی که شاید به پوهنتون‌های سایر ولایات برند تا چه اندازه است؟ در ولایت پروان 300 باب مکتب وجود داره و 7200 نفر معلم هست در اونجا. 1,62,000 شاگرد در بس از ابتدای تا به لیسه مصروفی درس هستن. در پالوی از این ما یک انستیتو تحصیلات عالی داریم که او قبلا به عنوان پیداگوژی ولایت پروان مسمی بود و ما پیشنهاد کردم جناب رئیس جمهور منظور کردن به سوی انستیتو تحصیلات عالی پروان که سندی از او حیثیت سند فاکولته های کابل داره و فاکولته ادبیات و ساینس و اجتماعیات در اونجا فعلا فعال است. 1680 محصل مصروف هستن. اما شخصا خودم به علاوه ای که باعث خدمتگزار مردم پروان مصروف یک سلسله خدماتی هستم در اونجا در فاکولته ادبیاتی از او افتخار درسم میدم. وضع معارف در اونجا به صورت کل خیلی خوب است. از این مجموع شاگردایی که من برای شما گفتم 45% از این از طبقه اناس است، بقیه از طبقه ذکور است. امیدوار هستیم که گراف متعلمین و محصلین در سال جاری بالاتر رفته باشه و در سال آینده بیشتر توقع داریم. ما اتشزدگی و تشنگی مردم بیشتر احساس میکنم نسبت به معارف. اونا علاقمند هستن که بیشتر دروازه های مکاتب ما برخی به فرزندهایشان باز بکنیم. لطفا کوتاه با این ارقام و تعدادی که شما گفتین جمعیت تمام ولایت پروان چقدر است؟ اعداد و ارقامی که پیش ما هست و مردم هم زمزمه میکنه در حدود 650,000 نفوس ولایت پروان داره، اما ارقامی که به نشر سپرده شده او طرف قناعت ما نیست که 550,000 نفوس گفته شده، او یک چیزی تخمینی بوده.
750,000 نفوس ولایت پروان داره و احصائیه‌ای که بعداً گرفته میشه یا اعداد و ارقام شاید روشن‌تر بساز. بسیار تشکر. آقای شفق، این دو سوال ده. اول لطفاً در رابطه بازسازی مسائلی که صحبت شد و بعداً به توسعه معارف و لطفاً تعداد مکاتب ذکر بوناس و فارغ التحصیلان صنف 12 و در مجموع تخمین نفوس تمام ولایت سمنگان نگه لطف کنه. تشکر آقای منجمزاده. در بخش انکشاف ما چند موضوع را باید خدمتتان واضح کنم که اساسا افغانستان قبل از تحولات هم چیزی به نام آبادی به او صورت نداشته که ما بگیم یا آبادی هایشان در دوران جنگ تخریب شده، ولی با وصف زی در مجموع یک کشور مخروبه بوده، حال هم هست. با توجه به وسعت خرابی هایی که در این ملک هست، هرچی آبادی ما بیاریم متاسفانه به چشم دیده نمیشه. اما یک پالیسی که من نمیفهم این پالیسی از کجا هست، به چی ترتیب، به گونه ای که متاسفانه در ولایاتی که امنیت بیشتر است میزان پروژه های انکشافی و بازسازی کم است، در حالی که باید کار برعکس باشه. به خاطر از اینکه اینجا زمینه است برای انکشاف، برای آبادی، برای پیشرفت، هیچ گونه مانعی وجود ندارد. اما برعکس در جاهایی که نامنی بیشتر است، بازم دستاورده های حرکت های انکشافی باز در معرض خطر و حریق و تخریب قرار می گیرد. منجم زاده صاحب، به نظر می ایست که باید ولایتی که ضریب امنیتیشان بالاست بیشتر طرف توجه تطبیق پروژه های انکشافی قرار بگیره و سمنگان می تانه جز از ولایت باشه. اما به هیچ وجه می را منکر نیستم که در سمنگان کارهای بازسازی، نوسازی در سطوح مختلفی صورت گرفته، اما اساس و پایه و زیربنای تغییرات اقتصادی در یک محیط سه چیز است: ارتباطات است، چی راه‌ها، چی مخابرات، انرژی برق است و منابع آبی است. که ما بیایم که صرفاً در پروژه‌ها بستگی به بخش انتفاعی داشته باشه، یعنی دولتی باشه، تکیه بکنیم، تمام آبادی‌ها را نمیتونه حکومت افغانستان یا همکارای بین المللیش به وجود بیاره. باید بخشی از بازسازی‌ها و نوآوری‌ها توسط مردم و سرمایه‌گذار خصوصی صورت بگیره. وقتی ما سرمایه‌گذار خصوصی را دعوت می‌کنیم، اولین سوالی که ما مخاطبش هستیم است که ولایت شما برق داره و ما ایره نداریم. وقتی که سرمایه‌گذار خصوصی در محیط نیاید، طبعاً سرعت و وسعتی بازسازی و انکشاف به او پیمانی که انتظار مردم است صورت نمی‌گیره. با وصف زو ما برتان بگیم که فعلا ما صرفاً از شعبه پروگرام همبستگی ملی خود در سطح ولایت سمنگان 582 پروژه داریم که 502 تا ازی فعلا یا به بهره برداری رسیده یا منظور شده یا تحت کار است. و یک شعبه مربوط همبستگی ملی و در بخش های مختلف. من میتونم برتان بهتر، ما 6 ولسوالی داریم، در حالی که در گذشته ها مردم باید این انصاف داشته باشند. در گذشته ها مردم از فاریاب می رفتن در کابل مثلا تماس می گرفتن در لندن، ولی حالی ما در 6 ولسوالی که داریم، هر 6 ولسوالی ما تلفنی بین المللی داره. و از روزی که افغانستان جغرافیای سیاسی رو پیدا کرده به نام اینمی افغانستان، جاهایی ما داشتیم که شاید تانوس پای مامور حکومت اونجا نرفته باشه، ولی حالی در او قرارجاد مکتب ساخته شده، کلینیک ساخته شده. سابق در مرکز افغانستان ما فکر نکنیم که 16 تا دکتری، 18 تا دکتری زن در پایتخت افغانستان بوده باشه، ولی امروز در 6 ولسوالی ما 18 دکتری زن است. در دورترین نقاط خدمات صحی را هم میکنه با اطفال و مادرانی که امراضی که در افغانستان است. و در هر جای بریم چا است، آب است، را است و در سیزی بخش فعلا کار میشه. ما 2 ماه قبل یک پروژه را 5.8 میلیون دلار پروژه بازسازی شبکه برق خود افتتاح کردیم با کمک های ایالات متحده آمریکا.
و قسمت های زیادی ولسوالی های ما مکمل راههایشان فعلا ارتباطش تأمین است. و در بخش صحت ما ولایت درجه چهارم استیم، در حالی که یک ولایت بسیار عقب مانده و چشما دور افتاده بوده که ما در بخش صحت در کل افغانستان در درجه چهارم قرار گرفتیم. چرا خدماتی ارائه خدماتی صحی ما مطلوب است و در حدی که مردم میخواهند، ولی در استانداردهای بین المللی نیست، اما در با تناسب شرایط افغانستان خوب است و ما باید این را قبول بکنیم. مردم ما، جامعه بین المللی، که ما یک کشوری در حال گذار هستیم و کشوری که در حال گذار از جنگ به یک زندگی جدید، اینمی تبعاتش، اینمی شرایط است که نباید مایوس کننده باشه. می در تمام دنیا بوده و هست. قبل از اینکه من سوال دیگه مطرح کنم، لطفا در رابطه با توسعه معارف، چون بله در قسمت معارف خدمتتون عرض کنیم، ما در سطح ولایت سمنگان 186 باب مکتب داریم، 63,000 شاگردی ذکور و اوناس است که از جمله ازی 42,000 نفر ازی ذکور است و باقی مانده ازی که 23,000 میشه و 24,000 طبقه اوناس است. یک دارون معلمین محسی تعلیم تربیه معلم داریم و دمی روزایی که ما آمدیم منظوری ارتقای تحسیس یک پانتونی تعلیم تربیه را به عنوان دپارتمین دی پانتونی بلخ هم از مقامات مربوطه گرفتیم. و فارغین صنف 12 ما در سال 83 125 نفر بوده و در سال 84 240 نفر بوده که امسال قطعا فارغین ما به 400 نفر میرسه. سمنگان 11500 کیلومتر مربع مساحت داره، کدلنبر 18 است، کدلنبر ملیش و آماری مطابق آماری دفتر تنظیم انتخابات 321,500 نفر نفوس اونا گفتن، ولی چیزی که بر ما چی است قبول شده است، نفوس سمنگان بیشتر از 520,000 نفر باید باشه. خانم سرابی، لطفا شما هم در زمینه در راستای بازسازی بود و در راستای انکشاف معارف، اگر لطفا در زمینه صحبت بکنید. خوشبختانه در راستای انکشاف معارف بامیان یک خیزش داره، یک خیزش که با وجود که سالهای متمادی مردم از نعمت سواد و تعلیم و تربیه محروم بودن، مگر امروز شوق علاقه مردم به تعلیم و تربیه فوق العاده زیاد است. در هر ولسوالی، در هر جایی که بری، حتما مکتب میخواهد. اولین سوالشون مکتب است و باز هم مکتب دخترانه. در سالهای گذشته تقریبا تعداد شاگردای اناس به 40% می رسید. خوشبختانه در سال جدید ما به 45-46% یک خیزش داریم در جذب شاگردای دختر. البته تعداد مجموعی مکاتب ما 284 باب مکتب داریم که از او جمله 160 بابش یا تعمیرش تکمیل شده یا در حال تکمیل شدن است. متباقیش باید در پروژه های بعدی در نظر گرفته شود و به می ترتیب تعداد شاگردهای ما بالاتر از 80,000 نفر می رسه و علاقه شدید مردم به معارف ما را به زندگی آینده امیدوار می سازه. یک بخش بسیار زیاد مهم است. و البته نفوس مجموعی ولایت بامیان 375,000 است، قسم که ولسوالی بای محترم گفتن. واقعا مردم بامیان هم به این نفوس قناعت ندارن و ارقام دقیق نمی دانن. شاید بالاتر از 500,000 نفوس داشته باشه و در حدود 500,000-600,000 نفوس جمعیت بامیان تشکیل بده. ولی سر به پروان، یکی از سوال های بسیار مهم و اساسی در پهلوی 3-4 مسئله مهم، مسئله فساد اداری است. من میخوایم که واقعا با شما سوالی سب محترم، در همین چند لحظه که هستیم، انگیزه های اصلی این فساد اداری که واقعا در تمام طور بوده ادارات دولتی افغانستان کم و زیاد چی کرده، من در کابل و در مزار و در هرات را دیدم که خیلی زیاد است. واقعا این چیز را هیچ کس انکار کرده نمیتونه و من به این فکر هستم که ما اگر مشکلات داریم، مشکلات خود را واضح بیان بکنیم. این بهترتر از اینکه او را پنهان بکنیم، پوت بکنیم، مثل که اکثرا وزرای ما در دو سال گذشته سمانه که در کنفرانس های بین المللی پرسان میکردن از طالبان، میگفتن که طالب افغانستان وجود نداره، اصلا کلی شکست خودن، هیچ گپ نیست.
جامعه بین الملل فکر میکرد که دیگه پس ما چرا کمک بکنیم. ما میخوایم که علت اصلی ای که فساد اداری به این اندازه رسیده که بیداد میکنه چی هست و چی راههایی را شما در پیش دارین که بتون اقلا ایره کاهش بدین، جلوگیری شاید مدت خیلی زیاد رسیده باشه، اقلا کاهش بدین. تشکر. ما در سطح ولایت پروان مسئولیت دارم. زمانی که من مقرر شدم در ولایت پروان 3 ماه مکمل من یک سروی کردم تا آمادگی داشته باشم برای انجام خدمت برای مردم. بعد از اون من پروگرام طرح کردم و تنظیم کردم که هر روز از ساعت 9 بجه تا 11 بجه در یکی از ریاست ها من میرم میشینم کار میکنم. رفتن من برای ریاست ها خود کمک میکنه برای مراجعین. دروازه ریاست ها برخ مراجعین باز می باشه. بر ریاست محکمه که من میروم دسته دسته عرایزی برای من پیش میشه. در اونجا کسایی که اگر راشی هست یا مرتشی هست هر دوش می بینن. زمانی که خدمتگزار درجه اول یک ولایت در خدمت مردم بود در ریاست ها رفت، اونجا مردم جرأت پیدا میکنن که بیاین و بگوین که در این دفتر از ما رشوت میخواد. بنان با این اقدام ما، با ابتکار ما، گراف رشوت ستانی و فساد اداری در پروان خیلی کاهش یافته. به طور مثال مدیریت عمومی ترانسپورت پروان در سال 1383 400 هزار افغانی عایدات داشت. ما در جریان کارهایی که من رفتم به ترانسپورت ششتم و اونا محاسبه کردم عوایدشان و به شکل قیدی حیات تعیین کردم، در یک هفته بنادری که از او تکس می گرفتن او را قید کردم و یک دوسی نفر ماموری از او را و مدیری از او را من تبدیل کردم. در سال 84 گراف عواید ترانسپورت به 2,300,000 افغانی رسید. ببینین تفاوت. در سال 83 400 هزار افغانی بود، در سال 84 2,300,000 افغانی شد. و امسال به اساس پلانی که ما در ترانسپورت میبینیم و عواید ماهانه از اونا را که ما میسنجم، امیدوار هستم که به 4.5 میلیون افغانی گراف عواید بالا بره. ببخشید والی صاحب، در همین پروسه 2 سال آیا کسانی از مامورین هستند که به علل های مختلف خصوصا رشوه ستانی از کار برطرف شده باشند؟ بله. ما رئیس حقوق پروانه در رشوت گرفتم فعلا زیر تحقیق است و به محبس است. با 4 نفر مدیرای حقوق ولسوالی یک جای گرفتم. قاضی بود دست به کار می که به رشوت دست داده بود، ما قاضی را گرفتم. بالاتر از صلاحیت ما بود نظر به قانون افغانستان، باید قاضی القضات حکم میکرد که قاضی گرفته میشد، ولی ما جرأت کردیم به خاطر اینکه میبینیم که کار خلاف قانون میکنه، بنابراین ما خلاف این کار خلاف قانون و خلاف خواست مردم انجام میده، ما هم خلاف قانون عمل کردم و قاضی را گرفتم. یک حرکت تأدیبی بود برای قاضی های محترم و ما کارا را کردیم. یکی 2 نفر دیگه از مامورینی که بود در اونجا، مثلا مدیر افغانستان بانک در اونجا بود، به جرم رشوت ما او را از کار برکنار کردیم و رخصتش کردیم به کابل رفت. ریاست افغانستان بانک از بست بانک منفکش کرد که هیچ وظیفیش نداد. بسیار تشکر. آشب اخ، این ای سوال همه شما دارم، لطفا در زمینه فساد اداری و اگر اونجا واقعا به همین گونه خلافکاری هایی که شما متوجه شدین، آیا کسانی از بست منفک شدن؟ تشکر شما. ما یک چیز برتان واضح بگیم که اگر رئیس آمری یک اداره خودش آلوده به فساد نباشه، یکی از عوامل بازدارنده فساد پاکی و پاکنفسی خود آمر اداره است. به نظر من والی اگر خودش آلوده نباشه، میزان فساد بسیار پایان میاد. اگر قماندان امنیه خودش به خلاف مبتلا نباشه، این بسیار پایان میاد. ما بر شما میتونم واضح بگیم چیز انتباهی که امروز یا تبلیغی که امروز عمومی در سطح کشور ما گفته میشه، ما با این نظر ما موافق نیستم که فساد امروز در سراسر افغانستان یکسان فراگیر باشه. ما یک ولایت هستیم. بیشتر میدیا یا
ژورنالیست ها در ولایات سفر میکنه که ولایات بزرگ است و شاید در اونجا کار وجود داشته باشه، ولی در ولایات کوچیک اخبارش انعکاس پیدا نمیکنه و سفر نمیشه، تحقیق نمیشه. ما برتان با جدیت میتونم بگم که در ولایت ما وقتی که خود ما به این مرض مبتلا نیستم، به حدی هم اجازه زیر ندادیم و نمیتونم که کسی از مردم به هر نحوی سبب آزار و اذیت مردم شوه، از کسی چیزی بگیره. و با قاطعیت میتونم بگیم که در اداره ما، اداراتی که تحت کنترل ما است از لحاظ قانون، چی پلیس، چی 27 واحد بودجوی ما، 11 واحد تصدی ما، 8 واحد تصدی ما و 1 واحد خدماتی ما، که ما 39 واحد بودجوی میشیم، خدماتی و تصدی و بودجوی. ای کار وجود نداره. ما کسی را بالفعل گیر نکردیم، ولی با کسایی که زن و گمان داشتیم برکنار کردیم. 3-4 تا ولسوال خود ما برکنار کردیم، پس کردیم از وظایفشان، برشان گفته می شد. و در با ای که ما شخصا خودیم در سخنرانی های خود با مردم موضوع را بارها اعلان کردیم، تا نوز در این مدت کسی بر ما مراجعه نکرده که شما بیاین مثلا این آدم از مای پیسه را گرفته. و هیچ گونه مشکلی هم برای مردم وجود نداره. چرا ما شخصا خود ما دفتر ما و دروازه ما در روی مردم باز است. و ما برطانی را یاد کنیم که در مدت 2 سال 1 ماه که ما وایس والی ولایت سمنگان هستم، تا نوز یاد من نمیه که ما کسی با ما کار داشته بوده باشه و ما خانه خود رفته باشم، ولو 10 بجه شب شده باشه. یعنی کار کسی را به فردا موکول کرده باشم، هیچ یادم نمیه. و همینطور شما به مثلا میزان سعودی عوایدی ادارات ما، مثلا در بخش همینطوری که والی سید پروان اشاره کرد، در بخش ترانسپورت ما امسال افزایش عوایدی بخش ترانسپورت ما 126% ما افزایش داشتیم. مثلا از عوایدی استخراج و فروش معدن زغال، سالی که ما رفتیم عدی اکثر عواید ماهانه فروش زغال 2 میلیون افغانی بود در ماه، ولی فعلا 11 میلیون افغانی در ماه رسیده. شما در سطح افزایش زیر یک محاسبه بکنید، اینا نتیجه یک مراقبت و مواظبت است. و تمامی بخش های ما قسم است، یعنی تقریبا چیزی را که وزارت محترم مالیه بر ما دادن که مثلا سرجم عواید سالانیتان باید اینقدر باشه، ما یقینا از 40% در هر سال بیشتر از اعلان اونا عواید ما سود داشتن. به این اساس ما خلاصه مطلب برتان عرض کنیم که این یک چیزی فراگیر و افغانستان شمول نیست. در ولایات بزرگ که بیشتر هم ژورنالیست ها اونجا سفر میکنن، اما این به عنوان یک اتهام عمومی برای کلی اجزای حکومت افغانستان وارد میشه و ما از این بابت متاسف هستیم. بسیار تشکر. خانم سرابی، شما لطفا در رابطه با موضوعاتی که صحبت شده اگر صحبت کنید. دقیقا به گفته آقای شفق، من فکر میکنم که این معضله فراگیر نیست. در ولایت بامیان هم از این لحاظ ما مشکل زیادی نداریم، مردم مشکل ندارن. و این به شکل میشه که البته کسی که در رأس اداره قرار داره خودش مبرا از این مسائل باشه و ما کار از داخل اداری خود شروع کردیم. اولی که در ولسوالی ها افراد متحد، افراد وطن دوست، افراد که واقعا نسبت به مردمشان صادق باشن، اینا را تعیین کردیم که زیادتر بتانه یک با پیشانی باز به مردم خدمت بکنن. و از طرف دیگه منابعی را که از طریق دولت مرکزی میایه به شکل عادلانه مطابق با قانون توزیع میشه و پس دوباره اسناد ازی ارزیابی میشه. وقتی که اینمی مسائل منابعی که مادی که از مرکز میایه و اسناد ازی دوباره ارزیابی شوه، این خود به خود جلوگیری از فساد میکنه. البته در بخش ادارات دیگه مثل محکمه و اینا ما خود ما این کار نکردیم که کسی را برطرف کرده باشیم، منتها شک و شبهه که وجود داشته و در مطبوعات برآمده به اثر محکمه
مرا راپورت دادیم و قاضی را البته از کارش برکنار ساخته. این به این شکل حل میشه. و زمانی البته این مشکل حل شده میتونه که مردم خودشان همکاری بکنه. یک گپ بسیار جدی است. در کابل هم شکایت میشه، در هرات هم شکایت میشه، در جاهای دیگه که شما گفتن شکایت میشه و این شکایت تا زمانی وجود داره که مردم همکاری بکنه. اگر مردم متعهد باشه که به دولت خود همکاری بکنه، در حقیقت به خود همکاری کردن و بیاین در جاهایی که میفهمن صدایشان شنیده میشه و بیاین باید آرز شوند، بیاین با دولت خود همکاری بکنن، یقینا جلوش گرفته میشه. متاسفانه که روان قسمی بوده که در طول مدت زمان مردم خود همکار دولت خود حساب نکردن، به این اساس جلوه فساد گرفته نشده. همتران عزیز، شما دیدین که شنیدین که از چند ولایت اینجا صحبت شد که ما خبرهای بسیار خوشی از افغانستان داریم. با وجود جنگ ها، با وجود انتحارها، ما همیشه از توسعه معارف صحبت میکنیم. من خوشحال هستم که افسر ولایت افغانستان اینجا آمار خدمت شما بیان کردن و خصوصا حضور فعال دختران در تمام ولایت افغانستان که تقریبا چیزی نمانده که خود را به پسرا برسونه. این از جمله خبرهای خوش است که از افغانستان والی صاحب ها اینجا آوردن و من کوشش میکنم که در مسافرت های بعدی به ولایت افغانستان مسافرت کنم و خبرهای خدمت شما تقدیم بکنم. به عنوان آخرین سوال میخواهیم که از والی صاحب شروع بکنم. ببینین، یکی از ابزار فشار یا ابزار که بتونه جلو رشوت ستانی رو بگیره امی قاطع عمل کردن و دست چند نفر گرفتن، چند نفر به جام معرفی کردن، به زندان انداختن. بالاخره اینو باید تو مطمئن نباشن که تمام کارهایشان به عنوان پنهان میمانه و پشتیبانی میشن. اگر این صورت بگیره، من فکر میکنم که طوری که والی صاحبم گفتن تاثیر بهتر میکنه و مردم زمانی مطمئن میشن به اداره که یک نفر، دو نفر، سه نفر به این جرم گرفتار بشه. بعد از او اطمینانشون زیادتر میشه، علاقهشون زیادتر میشه و جرأتشون زیادتر میشه. من در رابطه با مسئله بعض از قمندان ها گویا گفته میشه که البته صحبتی که من میکنم واقعا عمومی گفته میشه، طوری که گفتن در خیلی از ولایات این مسائل رشوه ستانی طوری که والی صاحب ها گفتن نیست. همچنین این سوال مشاهد کمتر متوجه سوالات بشه. گفته میشه که در بعضی ولایات هنوز بعضی قمندان های هستند، بعضی کسانی هستند که نفوذ خود را از گذشته دست دادن، کوشش میکنن که اعمال فشار به وجود بیارن بالای ارباب ده، بالای قمندان یا بالای کسانی که و هم مردم بعضا حراس دارن از این. هنوز هم این بقایا هست و آیا کم کم راههای پیدا میشه که اینا از بین بره؟ لطفاً اگر کوتاه ولی صد در رابطه صحبت بکنه. در ولایت پروان ما تماس نزدیک با مردم داریم. تلفن ما پیش تماما پروانی ها هست. هر مشکلی که با داشته باشن برای ما تلفنی اونا تماس میگیرن. ما زمینه ها را شکلی در اونجا مساعد ساختیم که واسطه و وساطت اشخاص منتفی کردیم. یعنی به این مفهوم که دروازه های بسته من ندارم که قومندان یا ملک یا ارباب بیای کار مردم خلاص بکنه. دروازه های ما باز است. اگر قومندان های دوران جهاد در پروان هستند، ممکن یک ماه بعد، دو ماه بعد به خبر گرفتن ما بیاین، صرف به یک جور پرسانی، به یک سلام و علیک، به خاطر کار دولتی فشاری برای ادارات از طرف قومندان ها دادن نمیشه. و ما این زمینه ها را کلا منتفی ساختیم، رابطه خود و مردم نزدیک ساختیم. زمانی که دروازه های ما بسته باشه برای مردم، یقینا برای شما گفتم میتونم که ملک و رشوستان و قومندان همگی دستن در کارانی میشه که اشخاصی وسیط از بین ما و مردم بنان. ما این زمینه را از بین بردیم. کلن ما در یک فضای بسیار آرام در اونجا زندگی میکنیم و مردم با ما تماسی همیشگی دارن. هر مشکلی از رشوستانی باشه یا جبر و ظلم باشه برای ما مستقیما تلفنی تماس میگیرن. ما در پروان مشکلی را فضل خدا هیچ مشکلی احساس نمی کنیم. بسیار تشکر. آقای شفق لطفا شما. به این رابطه عرض کنیم که به الحمدلله در حوزه مسئولیت ما که ولایت سمنگان است، هیچ گروهی سازمان یافته از دورانهای بحران وجود ندارم و برتان به این ترتیب واضح میتونیم بگیم که با یک جلب عادی ما میتونیم مرتکبین جرایم جنایی را یا کسایی که دعوی حقوقی داره توسط یک پلیس بی سلاح از دورترین نقطه ولایت در مراکز حقوقی و قانونی جلب بکنیم.
طبعا یک چیزی که ما در محدودی شورای وظیفه خود میگیم، اما در افغانستان اگر چنین چیزایی وجود داشته باشه بازم ما میتونیم برتان بگیم یکی از تبعات دوران گذار اینمی قضیه است که اگر در گوشه یا کنار افغانستان موضوع وجود داشته باشه، ولی سمنگان چنین چیزی اعمال فشار، اعمال زور، زورگویی، حق مردم رو به زور گرفتن توسط افراد یا دستجاتی وجود نداره. مردم در یک فضای کاملا قانونمند زندگی میکنه و طبعا هنوزم میره ما میتونیم بگیم که سلا و کلی از دست افراد غیر مسئول جمع شده باشه این نیست، منتها پروسه در حال تطبیق است. میزان سلای غیر مسئولانه پیش افراد بسیار کاهش یافته. امید ما است که زمان تطبیق این پروگرام در ولایت ما مطابق جدول زمان بند شده برسه انشالله. در این قضیه تا نوز هم توفیقات بسیار خوبی ما داشتیم. همین هفته که ما میامدم ما تعداد زیاد سلا جمع‌آوری کردیم با مهمات به دفتر آغاز نو تحویل دادیم که خود سلا نزد افراد میتونه اصلی و سوال شما را یک ذره تقویه بکنه که اونا با اتکای سلا میتونه این کار بکنن. و همدلله در روزی مسئولیت ما یک چنین چیزی وجود نداره و ما مطمئن هستیم. و بازم در این قسمت با استفاده از فرصت تاکید ما است که کسی که میتونه در تمامی عرصه ها در این قسمت با حکومت همکاری بکنه و به حق خود دست پیدا بکنه خود مردم است. اگر مردم همکاری بکنن میتونه بیشتر از 50% خود مردم در ریشه‌کن ساختن فساد در ادارات کمک بکنه. خانم سرای بفرمایید. در قسمت گروپ های غیر مسئول یا قماندانان سابق، گرچه که کدام گروپ سازمان یافته وجود ندارد در ولایت بامیان که مشکل خلق بکنه از نظر ازی که تشنج خلق بکنه یا مردم آزار بده، شاید در مناطق دوردست که یک مقدار نمیتونه قماندانی امنیه و ولسوال‌ها نتونه درست رسیدگی بکنه، امکان داره که نظر به فرهنگ دختر را به زور به ازدواج بگیرن یا مشکلات کم بیش قومی را به وجود بیارن. اما این گروپ ها به یک شکل دیگه میتونن که ایجاد مزاحمت بکنن. متاسفانه در یه آخر دست به دسیسه میزنن، دسیسه های سیاسی، و با هم گروپ هایی که منافعشان مشترک باشن کابل میان و از این دروازه به او دروازه به صورتمون کوشش میکنن که چهره های سیاسی و چهره های شناخته شده را تخریب بکنن و بعضا حتی یک مشکل دموکراسی نوپای در افغانستان همیست که دموکراسی باید یک زیربنای بسیار مستحکم داشته باشه. متاسفانه در اثر کمدانشی و یا ای که عدم تعلیم و تربیه مردم که به تعلیم و تربیه دسترسی نداشته و عدم آگاهی مردم، اساسات دموکراسی را درک کرده نمیتونه و یا ای که خود دموکراسی تهدابش به پختگی نرسیده. به این خاطر از دموکراسی یک نوع سوء استفاده صورت میگیره و کسایی که در قدرت خود به شکل از اشکال از دست داده بودن، امروز با استفاده از فضای دموکراسی کوشش میکنن به اشکال مختلف افراد خوشنام و نکنام جامعه را صدمه بزنن. این کار وجود داره. بسیار تشکر. ما کم کم به پایان مصاحبه میرسیم. البته من سوالاتی را مطرح کردم که تقریبا در صلاحیت ولایت باشه. البته خیلی سوالات مانده چون ما نمیتونیم که در یک ساعت یا 45 دقیقه به تمام سوالات مطرح بکنیم و در رابطه بررسی شه، ولی تا جایی که امکان داشت به چند موضوع پرداختیم. به همتون عزیز ما از جزئیات بعضی از ولایت مطلع شدن. یک بار دیگر از والی صاحب پروان، والی صاحب سمنگان و والی صاحب بامیان که خانم سرابی به عنوان اولین زن والی هستن امیدوار هستیم که به تعداد هم اضافه شود. در خاتمه خواستم کوتاه، اگر صحبت کوتاهی با همتون عزیز ما داشته باشین، پیام داشته باشین، خانم سرابی لطفا شما شروع کنید. خب ما پیامم به او دم وطنان ما که خارج از کشور زندگی میکنند در دیار مهاجرت است که این متوجه باشند که مطبوعات همیشه
نقاط منفی را منعکس می‌سازند و نسبت به کشورشان باور داشته باشند و اینا هم میتونن در بازسازی و در تامین امنیت وطنشان سهم بگیرن. ولی سبا فرمای شما. تشکر. ما پیام ما به هموطنان ما که در جرمنی زندگی میکنن ایست که افغان ها مردم با غروری هستند، مردم هستند تاریخ زنده دارن. تاریخ افغانستان در منطقه مبین و معرف شخصیت های افغانی است. اینا در بیرون که هستن کوشش بکنن که فرزندانشان درست تعلیم و تربیت بکنن تا اونها کادرهای فردا افغانستان باشن. ما امروز چیزی که ضرورت داریم و چیزی که ما را رنج میده او فقدان متخصصین است. جنگ زمینه های تعلیم و تربیه و تحصیل کلن نامساعد ساخته بود. کسایی که در داخل افغانستان بودن فعلا اونا در یک عالم عجیب و غریب زندگی میکنن، ولی کسایی که به بیرون هستن زمینه ها برای از اونا میسر است. با حفظ اصالت و رسالت افغانیشان و هویت ملیشان کوشش بکنن که فرزنداشان تربیه بکنن تا فردا اینا مردای فردا افغانستان و مالکای اصلی افغانستان باشه. بسیار تشکر. آقای شفق بفرمایید شما. ما عرض می‌کنم که متاسفانه تجزیه افغان ها همیشه تحت عناوین مختلف باعث عقب ماندگیشان شده. امروز هم جدایی به این عنوان که بخش حکومت و بخش رعیت و خود ازی به معنای ازی که دو جبهه را ایجاد بکنه به نفع افغانستان نیست. ما فکر میکنم که امروز همبستگی تمام افغان ها، چی کارمندای حکومت چی مردم، در محور منافع ملی و دست به دست هم دیگر دادن برای رفع مشکلاتی که پیش روی ماست این میتونه کارساز باشه. و ما تقاضای ما از کل هموطنان ما در سراسر عالم، چه اونایی که در خود افغانستان چه بیرون از افغانستان، حتی کسایی که دیگر تمایل به بازگشت به افغانستان نداشته باشه، ولی عرق و احساس ملی قطعا در وجودشان وجود داره که با خوبی افغانستان سرفراز میشن و با بدبختی افغانستان افسرده و مشوش میشن. اینا همه ایشان باید خود شریکی حل مشکل افغانستان بسازن، نه ای که کار افغانستان با تمام عمق و جرفی بدبختی هایی که داره انتظار داشته باشه که چهار نفر به نام کارمند دولت و حکومت بتانه ای را حل بکنه. مشکل افغانستان خیلی بزرگتر از ایست که نیاز به یک رستاخیز ملی، یک همبستگی و همسویی دست جمعی داره که رعیت و حکومت کلگیش تحت عنوان مردم افغانستان باید از این گردنه صعب العبور بگذرن و کشور خوده مثل تمام کشورهایی که شبیه ما بودن جنگ زده بودن ولی با همبستگی تانستن از این مشکلات عبور بکنن. ما راه های اونا را تجربه بکنیم پیش بریم تا افغانستان هم در دهکده جهانی مثل هر ملت دیگه و هر کشور دیگه ما دارای یک زندگی آبرومند، مرفه و مترقی باشیم. تشکرشم. هموطنان عزیز، یک بار دیگر از شما تشکر میکنم. امیدوار هستم که تا اندازه در جزئیات بعضی از ولایات شمال افغانستان قرار گرفته باشین.